هنر ظریف بیخیالی، رویکردی غیرعادی برای یک زندگی خوب. نویسنده مارک منسون. فقط به مواردی که واقعا لازم است اهمیت بدهید و بیخیال بعضی موارد بی اهمیت و غیر ضروری بشوید. این کتاب درباره سرسری گرفتن زندگی نیست. فهرست. فصل 1. تلاش نکنید. صفحه 11. چرخه بازخورد جهنمی. صفحه 13. هنر ظریف بیخیال بودن. صفحه 22. فصل 2. خوشبختی یک مشکل است. صفحه 33. خرابکاری‌های پاندای نومید. صفحه 37. خوشبختی با حل مشکلات ایجاد می شود. صفحه 41. احساسات بیش از حد مورد توجه واقع شدند. صفحه 44. نبرد خود را تغییر دهید. صفحه 47. فصل 3. شما خاص نیستید. صفحه 55. همه چیز فرو می پاشد. صفحه 62. استبداد خاصگرایی. صفحه 73. اگر قرار نیست استثنایی یا خاص باشم پس هدف چیست؟ صفحه 76. فصل 4. ارزش رنج کشیدن. صفحه 81. پیاز خودآگاهی. صفحه 89. مشکلات ستاره راک. صفحه 96. ارزش‌های بد. صفحه 102. تعریف ارزش‌های خوب و بد. صفحه 107. فصل 5. شما همیشه در حال انتخاب هستید. صفحه 113. انتخاب. صفحه 114. تفاوت مسئولیت و تقصیر. صفحه 119. واکنش به تراژدی. صفحه 126. ژنتیک و تقدیر. صفحه 130. مد شدن نقش قربانی. صفحه 134. هیچ جوابی برای چگونه وجود ندارد. صفحه 137. فصل 6. شما در مورد همه چیز اشتباه می کنید. صفحه 141. معماری باورهای ما. صفحه 147. مراقب باشید که چه چیزهایی را باور می کنید. صفحه 150. خطرات قطعیت کامل. صفحه 154. قانون اجتناب منسون. صفحه 158. خود را بکشید. صفحه 161. چگونه نسبت به خود کمتر احساس اطمینان کنیم. صفحه 163. فصل 7. شکست راهی به جلو است. صفحه 171. پارادوکس شکست و موفقیت. صفحه 174. درد بخشی از مسیر است. صفحه 178. اصل کاری بکنید. صفحه 185. فصل 8. اهمیت نگفتن. صفحه 191. جواب رد دادن زندگی شما را بهتر می کند. صفحه 197. مرزبندی ها. صفحه 200. چگونه اعتماد ایجاد کنیم. صفحه 209. آزادی از طریق تعهد. صفحه 214. فصل 9. و آنگاه خواهید مرد. صفحه 219. چیزی فراتر از خودمان. صفحه 224. روی خوش مرگ. صفحه 230. ممنون از شما شنونده عزیز و گرامی. برای گوش دادن به کتاب‌های صوتی بیشتر امید جاویدان را تایپ کنید و در کانال تلگرام عاشقان کتاب و کتابخوانی عضو شوید. فصل اول. تلاش نکنید. فرهنگ امروز ما تمرکز شدیدی روی انتظارات مثبت غیر واقعی دارد. خوشحال‌تر باشید، سالم‌تر باشید، بهتر از بقیه باشید، باهوش‌تر، سریع‌تر، ثروتمندتر، جذابتر، محبوبتر، کارآمدتر، رشک برانگیزتر و تحسین برانگیزتر باشید. و هر روز صبح قبل از صبحانه یه تخم طلا بذارید و همسر و 2 فرزند خود را برای خداحافظی ببوسید. سپس با هلیکوپتر خود به سمت کار رضایت بخشتان پرواز کنید. جایی که روزهای خود را صرف کارهای بسیار مهم و پرمعنایی می کنید که احتمالاً روزی سیاره زمین را نجات خواهد داد. اما اگر بایستید و واقعاً به این موضوع فکر کنید، می‌بینید که توصیه‌های مرسوم در مورد زندگی، همه چیزهای مثبت و شادی که در حوزه رشد فردی قرار می‌گیرد و هر روز آن را می‌شنویم،
در واقع بر چیزهایی تمرکز کردند که شما آنها را ندارید. این توصیه ها بر چیزهایی تاکید می کنند که شما تصور می کنید همکنون کمبودها و شکستهای شخصی شما هستند. شما بهترین راهها برای پول درآوردن را می آموزید چون احساس می کنید که همکنون به اندازه کافی پول ندارید. جلوی آینه می ایستید و جملات تأکیدی خود را تکرار می کنید که شما زیبا هستید، زیرا این گونه حس می کنید که گویا همکنون زیبا نیستید. توصیه های دوستیابی و رابطه را به کار می گیرید چون احساس می کنید همکنون دوست داشتنی نیستید. تمرین های تجسمی عجیب و غریب در مورد موفق تر بودن را اجرا می کنید زیرا اینطور حس می کنید که همکنون به اندازه کافی موفق نیستید. از قضا این تمرکز بر چیزهای مثبت، چیزهایی که بهتر و برتر هستند، تنها این کارکرد را دارد که بارها و بارها به ما یادآوری می کند که ما چگونه نیستیم، چه کمبودهایی داریم و چه چیزهایی می بایست می بودیم که نتوانسته ایم باشیم. زیرا هیچ فرد شادی نیاز ندارد که جلوی آینه بایستد و با خودش تکرار کند که شاد است. او به خودی خود شاد است. یک ضرب‌المثل تگزاسی می گوید سگ هرچه کوچکتر پارسش بلندتر. یک مرد با اعتماد به نفس نیازی احساس نمی کند که اثبات کند اعتماد به نفس دارد. یک زن ثروتمند نیازی نمی بیند همه را متقاعد کند که ثروتمند است. اگر همیشه در رویای چیزی هستید، در واقع این واقعیت ناخودآگاه را بارها و بارها پیش خود تقویت می کنید که شما آن چیز نیستید. همه کس و همه تبلیغات از شما می‌خواهند که باور کنید کلید زندگی خوب داشتن یک شغل بهتر یا خودروی پرقدرت‌تر یا همسر زیباتر یا یک جکوزی با یک استخر سیار برای بچه هاست. دنیا پیوسته به شما میگوید که مسیر زندگی بهتر از راه بیشتر و بیشتر و بیشتر می‌گذرد. بیشتر بخرید، بیشتر داشته باشید، بیشتر بسازید، بیشتر لذت ببرید، بیشتر باشید. همواره با این پیام‌ها بمباران می‌شوید که همیشه به همه چیز اهمیت بدهید. به تلویزیون جدید اهمیت بدهید. به یک تعطیلات بهتر از آنچه همکارتان رفت اهمیت بدهید. به تزیینات جدید باغچه اهمیت بدهید. به داشتن مونوپاد مناسب اهمیت بدهید. چرا؟ حدس من این است. چون اهمیت دادن به چیزهای بیشتر برای کسب و کارها خوب است و اگرچه کسب و کارهای خوب هیچ ایراد خاصی ندارند، اما مشکل این است که اهمیت دادن زیاد برای سلامت فکری شما ضرر دارد. این کار باعث می شود که بیش از اندازه به چیزهای سطحی و ظاهری وابسته شوید و زندگی خود را وقف دویدن در پی سراب خوشحالی و رضایتمندی کنید. کلید زندگی خوب این نیست که به چیزهای بیشتر و بیشتری اهمیت بدهید، بلکه باید به چیزهای کمتری اهمیت بدهید و تنها چیزهایی را مد نظر قرار دهید که حقیقی، فوری و مهم هستند. چرخه بازخورد جهنمی. ذهن شما یک عادت عجیب دارد که اگر آن را آزاد بگذارید میتواند شما را کاملا دیوانه کند. آیا توصیفات زیر برای شما آشنا به نظر می رسد؟ از این که با کسی در زندگی روبرو شوید احساس نگرانی می کنید. این نگرانی شما را زمینگیر می کند و کم کم به این مسئله فکر می کنید که علت نگرانی شما چیست. حالا از نگرانی خود نگران می شوید. نه، نگرانی دوبل و این باعث می شود که نگرانی شما افزایش پیدا کند. در این هنگام است که به دنبال آرام بخش می گردید. یا مثلا شما در مهار خشم خود مشکل دارید. از کوچکترین و احمقانه ترین چیزها عصبانی می شوید و اصلاً علت آن را نمی دانید. این واقعیت که شما به این اندازه زود عصبانی می شوید باعث می شود که از خودتان بیشتر عصبانی شوید و سپس متوجه می شوید که عصبانی بودن همیشگی باعث می شود فردی سطحی و بدجنس شوید که از این موضوع متنفر هستید. این تنفر چنان زیاد است که از خودتان به خشم می آیید. حالا به خودتان نگاه کنید. شما از عصبانی شدن خودتان خشمگین می شوید و حالا خشم خود را با زدن مشتی به دیوار تلافی می کنید. یا اینکه همیشه چنان دلواپس انجام دادن درست کار هستید که از دلواپسی خود نگران می شوید. یا برای هر اشتباهی چنان احساس گناه می کنید که برای احساس خود عذاب وجدان می گیرید. به چرخه بازخورد جهنمی خوش آمدید. احتمالاً تاکنون چند بار به این چرخه گرفتار شده اید. شاید همین حالا هم گرفتار این چرخه باشید.
خدایا میدونم که در حال اجرای این چرخه بازخوردی هستم. چقدر بدبختم که همیشه اینطورم. باید این کار رو متوقف کنم. اوه خدای من، از اینکه به خودم بدبخت گفتم احساس بدبختی میکنم. دیگه نباید خودم رو بدبخت بخونم. لعنتی بازم این کار رو کردم. میبینی چقدر بدبختم؟ دوست من، آرام باش. باور کنید یا نه این بخشی از زیبایی انسان بودن است. فقط اندکی از حیوانات زمین این توانایی را دارند که افکار شناختی داشته باشند. اما ما انسان‌ها این نعمت را داریم که می‌توانیم درباره افکار خودمان هم بیندیشیم. در نتیجه من میتونم به دیدن بعضی ویدیوهای اینترنتی فکر کنم و سپس به این بیندیشم که چقدر دیوانم که میخوام این ویدیوها را ببینم. معجزه خودآگاهی. مشکل اینه که جامعه امروزی ما از طریق ترویج فرهنگ مصرفگرایی و رسانه‌های جمعی که پیوسته به دنبال نمایش دادن هی ببین زندگی من از تو جذاب‌تره هستن، نسلی از انسان‌ها را به دنیا تحویل داده که باور دارن این تجربه‌های منفی یعنی نگرانی، ترس، عذاب وجدان و مانند آن اصلاً خوب نیست. یعنی اگر به صفحه فیسبوک خود نگاه کنید می‌بینید همه بسیار خوشحالن. اینجا رو ببینید. 8 نفر این هفته ازدواج کردن. یه بچه 16 ساله در تلویزیون در جشن تولد خود یک خودروی فراری هدیه گرفته و یه بچه دیگه با ابداع یک برنامه که با تمام شدن دستمال توالت جنس مورد نیازتون رو به طور خودکار تأمین میکنه 2 میلیون دلار به دست آورده. در همین حال شما در خانه مانده اید و دارید دندانهای گربهتان را نخ دندان میکشید و فکر میکنید که زندگی شما خیلی مزخرفتر از آن است که فکرش را میکنید. چرخه بازخورد جهنمی تا مرز فراگیر شدن پیش می رود و همراه خود برای بسیاری از ما استرس بیش از حد، اضطراب بیش از حد و نفرت از خود می آورد. پیشترها در زمان پدر بزرگ وقتی او احساس بدی پیدا می کرد و با خودش فکر می کرد که امروز حس خیلی بدی دارم ولی چاره ای نیست، زندگی همینه، به خودش می گفت که باید برگردم کاهها رو جمع کنم. ولی الان چطور؟ حالا اگر شما حتی برای 5 دقیقه هم احساس بدی داشته باشید با 350 تصویر از افرادی که کاملا خوشحال هستند و زندگی فوق‌العاده‌ای دارند بمباران می‌شوید و غیر ممکنه که احساس نکنید مشکلی دارید. این بخش آخر ماجراست که ما را به دردسر می‌اندازد. ما از این که احساس بدی داریم حس بدی پیدا می‌کنیم. از احساس عذاب وجدان می‌گیریم. از عصبانی شدن عصبی می‌شویم. از نگران شدن نگران می‌شویم. یعنی من چه مشکلی دارم؟ برای همینه که اهمیت ندادن کلیدی است و این راه حل دنیا را نجات خواهد داد. این کار از طریق پذیرش این واقعیت انجام می‌گیرد که دنیا کاملاً به هم ریخته است و البته اشکالی نداره، چون همیشه همین گونه بوده و همیشه هم همینطور خواهد بود. با اهمیت ندادن به داشتن احساس بد از چرخه بازخورد جهنمی خارج می‌شوید. به خودتان میگین حال من خیلی خرابه اما چه اهمیتی داره؟ و اون وقت انگار که فرشته ها روی شما گرد بی اهمیتی پاشیده باشند دیگر برای داشتن حس بد از خودتان متنفر نمیشوید. جورج اورول گفته است که برای دیدن آنچه درست مقابل چشمان فرد است به تقلایی پیوسته نیازه. راه حل استرس و نگرانی های ما نیز درست در مقابل چشمان ماست ولی آن را نمی بینیم. زیرا مشغول تماشای فیلم و تبلیغات دستگاه‌های آشغال ورزشی عضلات شکم هستیم و همیشه به این فکر می‌کنیم که چرا نباید با شکم 6 تکه خود همه چشم‌ها را به خود جلب کنیم. ما در دنیای آنلاین درباره مشکلات جهان اولی‌ها جوک می‌گوییم، اما در واقع قربانی موفقیت خود شده‌ایم. به رغم اینکه همه افراد اکنون تلویزیون‌هایی با صفحه نمایش تخت دارند و می‌توانند خریدهای خود را در خانه تحویل بگیرند، بیماری‌های ناشی از استرس و اضطراب و انواع افسردگی‌ها در 30 سال اخیر سر به فلک کشیدند. بحران ما دیگر مادی نیست، بلکه دچار بحران وجودی و معنوی شده‌ایم. ما آنقدر چیزهای گوناگون داریم و فرصتهای چنان متنوعی در اختیارمان هست که حتی دیگر نمی‌دانیم باید به چه چیزهایی اهمیت بدهیم. چون شمار چیزهایی که ما می‌توانیم هم اکنون ببینیم یا بدانیم بی انتهاست. راه‌های بیشماری هم وجود دارند که نشان می‌دهند تلاش‌های ما کامل نیستند و کافی نیستند و ما به اندازه کافی خوب نیستیم.
و هیچ چیز آنقدر که میتواند عالی نیست و این موضوع ما را از درون متلاشی میکند. یک اشکال که در همه آموزه‌های چگونه خوشحال باشیم که در 5 سال گذشته 8 میلیون بار در فیسبوک منتشر شده وجود دارد این است که تمایل به داشتن تجربه‌های مثبت بیشتر به خودی خود یک تجربه منفی است و از طرف دیگر پذیرش تجربه‌های منفی فرد به خودی خود یک تجربه مثبت است. این مسئله کمی پیچیده است و هیچ کس به آن توجه نکرده است. پس یک فرصت دوباره می دهم تا مغز خود را باز کنید و این متن را دوباره بخوانید. خواستن تجربه مثبت یک تجربه منفی است و پذیرش تجربه منفی یک تجربه مثبت است. این همان چیزی است که آلن واتس فیلسوف آن را قانون معکوس می‌نامد. هرچه بیشتر دنبال داشتن حس خوب همیشگی باشید، رضایت کمتری پیدا می‌کنید، زیرا تعقیب هر چیزی تنها این واقعیت را روشن می‌کند که شما آن را ندارید. هرچه نومیدانه‌تر دنبال ثروتمند شدن باشید، بیشتر احساس فقر و کم ارزش بودن می‌کنید، فارغ از اینکه واقعاً چقدر درآمد داشته باشید. هرچه بیشتر بخواهید جذاب و زیبا باشید، در درون خود حس زشتری پیدا خواهید کرد، فارغ از اینکه ظاهر شما چگونه است. هرچه بیشتر دنبال خوشحالی و عشق باشید، تنهاتر و بی‌اعتماد به نفس‌تر خواهید بود، فارغ از اینکه خود را با چه کسانی احاطه کرده اید. هرچه بیشتر بخواهید در معنویات رشد کنید، در راه رسیدن به آن خودمحورتر و سطحی‌تر خواهید شد. آلبرت کامو فیلسوف اگزیستانسیال نیز گفته است: اگر دنبال این باشید که بدانید شادی چیست، هرگز شاد نخواهید بود و اگر دنبال معنای زندگی باشید، شما هرگز نمیتوانید زندگی کنید. یا به زبان ساده تر، تلاش نکنید. میدانم که اکنون با خودتان چه میگویید. مارک، همه اینها بسیار هیجان انگیزه، اما خودروی گران قیمتی که به امید آن در حال پس‌انداز بودن چه میشه؟ بدن عضله‌ای که برای آن به خودم گرسنگی دادم چی میشه؟ من برای آن دستگاه ورزش عضلات شکم کلی هزینه کردم. خونه کنار دریاچه که رویای من بود چی میشه؟ اگه به این چیزا اهمیت ندم، هرگز به هیچ چیزی نخواهم رسید. نمیخوام دچار چنین وضعی بشم. خوشحالم که این را طرح کردید. آیا تاکنون متوجه شده اید که هرچه کمتر به چیزی اهمیت بدهید، نتیجه بهتری به دست میآورید؟ آیا متوجه شده اید کسی که کمترین هزینه را برای موفقیت چیزی کرده به آن دست پیدا می کند؟ متوجه شده اید که گاهی اوقات چگونه وقتی دیگر اهمیتی نمی دهید، همه چیز سر جای خود جفت و جور می شود؟ موضوع چیست؟ نکته جالب توجهی که در مورد قانون معکوس وجود دارد این است که متضاد اهمیت ندادن نیز جواب می دهد. اگر دنبال کردن تجربه مثبت منفی باشد، دنبال کردن تجربه منفی مثبت است. رنجی که در باشگاه بدنسازی دنبال می کنید به سلامت و انرژی بیشتر منتهی می شود. شکست‌های کسب و کار منجر به درک بهتر اموری می شود که برای موفقیت لازم هستند. صادق بودن در مورد ضعف‌ها باعث می شود که شما اعتماد به نفس پیدا کنید و بین افراد کاریزماتیک وارد شوید. رنج ناشی از رو در رو شدن صادقانه باعث می شود که در ارتباط خود با دیگران به اعتماد و احترام دست یابید و تحمل ترس‌ها و نگرانی‌ها شهامت و بردباری شما را افزایش می دهد. من می توانم مثال‌های بسیار بیشتری را مطرح کنم، اما مطلب روشن است. هر چیز ارزشمندی در زندگی از طریق غلبه بر تجربه‌های منفی مرتبط به آن به دست می آید. همه تلاش‌های ما برای فرار از این ناخوشایندی‌ها، اجتناب از آنها، از بین بردن آنها یا خفه کردنشان باعث می شود که نتیجه عکس بگیریم. اجتناب از رنج‌ها نوعی رنج است. اجتناب از تلاش نوعی تلاش است. انکار شکست یک شکست است و مخفی شدن از شرمساری نوعی شرم است. رنج تار و پود جدا نشدنی زندگی است و بیرون کشیدن آن نه تنها غیر ممکن بلکه زیان‌آور است. تلاش برای بیرون کشیدن رنج‌ها از زندگی همه چیزهای دیگر را نیز به هم می‌زند. تلاش برای اجتناب از درد اهمیت دادن بیش از حد به درد است. در مقابل اگر بتوانید کاری کنید که به درد اهمیتی ندهید، متوقف نشدنی می‌شوید. من در زندگی به چیزهای زیادی اهمیت دادم. همچنین به چیزهای زیادی هم اهمیت ندادم. و درست مثل راه‌های نرفته، این اهمیت ندادن‌های من بوده است که تفاوت‌های بزرگ را ایجاد کرده است.
احتمالاً در زندگی خودتان کسی را میشناسید که زمانی به چیزی اهمیت نمیداده و توانسته کارهای فوق‌العاده‌ای بکنه. شاید در زندگی خود زمانی را به یاد دارید که به موضوعی اهمیتی نمیدادید و تا حد اعلایی موفق شده اید. در زندگی من یکی از بزرگترین موقعیت‌هایی که اهمیتی به آن ندادم وقتی بود که تنها پس از 6 هفته از آغاز کارم در حوزه امور مالی استعفا دادم و یک کسب و کار اینترنتی را شروع کردم. تصمیم گیری در مورد فروش بیشتر اموالم و رفتن به آمریکای جنوبی نیز همینطور بود. آیا اهمیتی میدادم؟ نه، فقط رفتم و کارم را انجام دادم. این لحظه های بیخیالی دقیقاً زمانیه که بیشترین تأثیر را در زندگی داره. بزرگترین تغییرات کاری، انتخاب لحظه‌ای برای رها کردن دانشگاه و پیوستن به یک گروه هنری و تصمیم به جدا شدن از دوستی که رفتارهای نامناسب او بارها تکرار شده است. اهمیت ندادن یعنی دیدن سخت‌ترین و ترسناکترین چالش‌های زندگی و عمل کردن در برابر آنها. اگرچه ممکن است اهمیت ندادن در ظاهر کار ساده‌ای جلوه کند، اما ماجرا از نزدیک چیز دیگری است. بیشتر ما به علت اهمیت دادن زیاد در موقعیت‌هایی که نباید اهمیت بدهیم، زندگی را سخت می‌کنیم. وقتی کارمند بی‌ادب پمپ بنزین بقیه پول ما را با اسکناس‌های خرد پس می‌دهد، ما زیادی اهمیت می‌دهیم. وقتی برنامه مورد علاقه ما در تلویزیون دیگر پخش نمی‌شود، بیش از حد اهمیت می‌دهیم. وقتی همکارای ما به خودشان زحمت نمی‌دهند که از تعطیلات آخر هفته فوق‌العاده ما چیزی بپرسند، بیش از حد اهمیت می‌دهیم. ببینید، مسئله اینه که شما یه روز می‌میرید. میدونم که این موضوع روشنه. فقط میخوام به شما یادآوری کنم. شما و همه کسانی که میشناسید به زودی خواهید مرد و در زمان کوتاهی که بین الان و مرگ باقی است، فرصت اهمیت دادن به چیزهای محدودی را دارید. اگر بدون تأمل و انتخاب آگاهانه به همه چیز و همه کس اهمیت بدهید، کارتان ساخته است. هنر ظریفی در بیخیال بودن هست. اگرچه ممکنه این تصور مسخره به نظر برسه و من هم آدم مزخرفی جلوه کنم. منظورم اینه که بیاموزیم چگونه افکار خود را به شیوهی مؤثر متمرکز و اولویت بندی کنیم و چگونه چیزهایی که برای ما اهمیت دارند و چیزهایی را که اهمیتی ندارند بر اساس ارزش‌های شخصی خود انتخاب کنیم. این کار بسیار دشوار و نیازمند یک عمر تمرین و ممارست است و شما پیوسته در این راه شکست می‌خورید. اما شاید این ارزشمندترین چالشی باشد که در زندگی وجود دارد. شاید تنها چالش زندگی همین باشد. وقتی به همه چیز و همه کس اهمیت می‌دهید، احساس می‌کنید که حق دارید همیشه در آرامش و شادی باشید و همه چیز باید دقیقاً همونطوری باشه که شما دوست دارید. اما این یک بیماریه و شما را زنده زنده خواهد بلعید. شما در این حالت هر اتفاق ناخوشایندی را بی‌عدالتی می‌بینید. هر چالشی را یک شکست می‌دانید. هر ناراحتی را یک ناسزای شخصی تلقی می‌کنید و هر مخالفتی را یک خیانت تصور می‌کنید. در جهنم کوچک خود که به اندازه فکرتان است گیر می‌افتید. در حس حق به جانب بودن و خشم خود می‌سوزید و بی‌وقفه در چرخه بازخورد جهنمی می‌چرخید بدون اینکه به جایی برسید. هنر ظریف بیخیال بودن. بیشتر افراد وقتی به بیخیالی فکر می‌کنند، صحنه‌ای را تصور می‌کنند که در آن بی‌تفاوتی کاملی در برابر همه چیز حکم‌فرماست. آرامش عظیمی که همه طوفان‌ها را در خود حل می‌کند. آنها فردی را تصور می‌کنند که هیچ چیز بر او اثر ندارد و در برابر هیچ کس قد خم نمی‌کند و امیدوارند که خودشان هم چنین فردی باشند. کسی که هیچ احساسی نداره و هیچ معنایی در هیچ چیز نمی‌یابه همان بیمار روانی است. من اصلا نمی‌فهمم چرا باید بخواهید مانند یک بیمار روانی باشید. پس بیخیالی چه معنایی می‌دهد؟ بیایید نگاهی به 3 نکته ظریف بیندازیم که کمک می‌کند موضوع را روشن کنیم. نکته شماره 1. بیخیال بودن به معنای بی‌تفاوت بودن نیست، بلکه به این معناست که با متفاوت بودن خود راحت باشید. بگذارید شفاف بگویم. بی‌تفاوتی هیچ چیز تحسین برانگیز یا اطمینان برانگیزی در خود ندارد. کسانی که بی‌تفاوت هستند ترسو و بی‌هیجانند. آنها همان تنبل‌ها و ترول‌های اینترنتی هستند. در واقع بی‌تفاوت‌ها غالباً به این علت تلاش می‌کنند بی‌تفاوت باشند که در واقعیت بیش از حد اهمیت می‌دهند.
آنها اهمیت می‌دهند که بقیه درباره موهایشان چه فکری می‌کنند. در نتیجه هیچ وقت موهای خود را نمی‌شویند و مرتب نمی‌کنند. آنها اهمیت می‌دهند که بقیه درباره ایده‌هایشان چه فکری می‌کنند. در نتیجه پشت سخنان نیشدار و نظریات خودمحورانه پنهان می‌شوند. آنها می‌ترسند که کسی به آنها نزدیک شود. در نتیجه خود را خیلی خاص تصور می‌کنند. افراد منحصر به فردی که مشکلاتی دارند که هیچ کس قادر به درک آنها نیست. افراد بی‌تفاوت از دنیا و نتایج تصمیم‌های خود می‌ترسند. برای همین است که هیچ تصمیم معناداری نمی‌گیرند. آنها در قلمرو خاکستری و بی‌احساس ساخته ذهن خود باقی می‌مانند. خودشیفته‌اند. از خود انتقاد می‌کنند و پیوسته حواس خود را پرت می‌کنند تا متوجه چیزی که همیشه نیازمند زمان و انرژی آنهاست و زندگی نام دارد نباشند. زیرا یک واقعیت پنهان در زندگی هست، اینکه چیزی به نام بیخیالی وجود ندارد. شما باید به چیزی اهمیت بدهید. توجه به چیزهای مختلف و اهمیت دادن به مسائل بخشی از جسم و بیولوژی ماست. مسئله این است که به چه چیزهایی اهمیت بدهیم و چگونه به چیزهایی که هیچ اهمیتی ندارند اهمیت ندهیم. به تازگی یکی از دوستان صمیمی مادرم او را فریب داد و مقدار قابل توجهی از پولهای او را بالا کشید. اگر من بی تفاوت بودم شانه‌هایم را بالا می انداختم و به کار خودم مشغول می شدم و یک فصل دیگر از سریال تلویزیونی را دانلود می کردم. متاسفم مامان. اما من از این بی‌عدالتی به خشم آمدم. عصبانی بودم. گفتم مامان مراعات او را نکن. یه وکیل می گیریم و او را تعقیب قضایی می کنیم. چرا؟ چون من اهمیتی نمی دهم. اگه مجبور شوم زندگی این آشغال را به هم می ریزم. این موضوع نخستین نکته ظریف اهمیت ندادن را نشان می‌دهد. وقتی می‌گوییم ببین مارک منسون اهمیتی نمی‌دهد، منظورمان این نیست که به هیچ چیز اهمیت نمی‌دهد. برعکس، منظور ما این است که مارک منسون در راه رسیدن به هدف خود به هیچ مشکلی اهمیت نمی‌دهد. او اهمیتی نمیده که برای انجام دادن کاری که آن را درست، مهم یا شرافتمندانه می‌داند کسی را ناراحت کند. این همان چیزی است که تحسین برانگیزه. منظورم من نیستم. منظور غلبه بر مشکلات، قبول کردن متفاوت بودن، طرد شدن و منفور بودن در راه ارزش‌های خود فرده. اینکه حاضر باشیم در چشمان شکست خیره شویم و او را مسخره کنیم. کسانی که به مشکلات، شکست‌ها و خرابکاری‌های خود اهمیتی نمی‌دهند، کسانی که میخندند و کاری رو که فکر میکنند درسته در هر حال انجام میدهند، زیرا آنها میدانند که کار درست همینه. آنها میدانند که این کار مهمتر از خود آنهاست، مهمتر از احساسات و غرور و شخصیت آنهاست. بیخیال گفتن آنها برای همه چیز زندگی نیست، بلکه در برابر چیزهای بی اهمیت زندگی است. آنها تنها به چیزهای اهمیت میدهند که حقیقتاً مهم هستند. دوستان، خانواده، اهداف و تفریحات و گاهی هم یکی دو جایی تعقیب قضایی. و به همین علت است که آنها تنها به مسائل مهم اهمیت می‌دهند، دیگران نیز در مقابل به آنها اهمیت می‌دهند. چون یک نکته مخفی دیگر نیز در زندگی وجود دارد و آن این است که شما نمی‌توانید حضوری مهم و حیاتی برای عده‌ای از افراد داشته باشید بدون اینکه در زندگی بعضی دیگر کاملاً بیهوده و اضافی باشید. این کار شدنی نیست، چون در این دنیا کمبود چالش ندارید. ضرب‌المثلی کهن میگوید مهم نیست کجا بروید، در هر حال شما آنجا خواهید بود. این موضوع درباره شکست‌ها و مشکلات هم صحت دارد. فارغ از اینکه کجا بروید، 100 خروار مشکل و مسئله منتظر شماست و البته این موضوع اشکالی ندارد. هدف این نیست که از این مشکلات فرار کنیم. هدف این است که مشکلاتی را پیدا کنیم که از کار کردن روی آنها لذت ببریم. نکته شماره 2. برای اینکه به مشکلات اهمیت ندهید، باید علتی را پیدا کنید که از مشکلات برای شما مهمتر باشد. تصور کنید که در سوپرمارکت هستید و می‌بینید که یک پیرزن بر سر صندوقدار فریاد می‌زند و برای قبول نکردن بن تخفیف کوچکی او را تحقیر می‌کند. چرا این خانم اینقدر به این مسئله اهمیت میده؟ رقم این بن خیلی ناچیزه. علت این موضوع رو من به شما میگم. این خانم احتمالاً در طی روز کار بهتری جز پیدا کردن بن‌های تخفیف تبلیغات نداره. او پیر و تنهاست. فرزندان او ناخلف هستند و اصلاً به او سر نمیزنن. حقوق بازنشستگی که به او میرسد
در حال تمام شدنه و احتمالاً در حالی خواهد مرد که پوشک بزرگسالان به تن دارد و فکر می کند که در سرزمین اسباب بازی هاست. در نتیجه بن‌های تخفیف را جمع می کند. این همه چیزی است که برای او مانده. فقط او مانده است و بن‌های تخفیف لعنتی. این تنها چیزی است که به آن اهمیت میده، زیرا چیز دیگه‌ای برای اهمیت دادن باقی نمانده. پس وقتی یک بچه ککمکی 17 ساله در پشت صندوق فروشگاه یکی از بن‌های تخفیف او را قبول نمی‌کند و مثل دفاع شوالیه‌ها از شاهزاده‌ها از پاکیزگی صندوق فروشگاهی خود دفاع می‌کند، مادر بزرگ جوش می‌آورد. 80 سال اهمیت دادن در یک لحظه بر سر او آوار می‌شود و شروع می‌کند به بیان اینکه زمان ما مردم احترام سرشون می‌شد. مشکل افرادی که به همه چیز و همه کس اهمیت می‌دهند اینه که آنها در زندگی خود چیز مهمی ندارند که به آن اهمیت بدهند. اگر روزی متوجه شدید که پیوسته به چیزهای بی‌ارزش اهمیت می‌دهید که شما را اذیت می‌کند، مثل سرعت تمام شدن باتری‌های کنترل تلویزیون یا از دست دادن یک تخفیف یکی بخر دوتا ببر برای ضد عفونی کننده دست و یا امثال آنها، احتمالاً چیز ارزشمندی در زندگی شما وجود ندارد که بخواهید به آن اهمیت بدهید و مشکل اصلی شما هم همینه. مشکل مایع ضد عفونی کننده نیست. باتری‌های کنترل تلویزیون مشکل شما نیستند. یه بار شنیدم که هنرمندی میگه وقتی کسی مشکلی نداشته باشه ذهن او دنبال راهی میگرده تا مشکلاتی را بیافرینه. فکر میکنم چیزایی که بیشتر آدم‌ها آنها را مشکلات زندگی مینامند، به ویژه سفیدپوستان تحصیل کرده و ناز پرورده طبقه متوسط، در واقع آثار جانبی این واقعیت هستند که آنها در زندگی خود چیز مهمی برای نگران بودن ندارند. در نتیجه پیدا کردن یک چیز مهم و معنادار در زندگی شاید سودمندترین راه برای صرف زمان و انرژی شما باشد. زیرا اگر چیز معناداری پیدا نکنید به چیزهای بی اهمیت خرد بها می دهید. نکته شماره 3: چه متوجه باشید چه نباشید، شما همیشه در حال اهمیت دادن به چیزی هستید. در واقع ما از زمان کودکی به همه چیز اهمیت می دهیم. حتما تا به حال دیده اید که بچه‌ای چون رنگ آبی کلاه او آن چیزی نیست که او می‌خواسته، حق حق گریه می‌کند. وقتی جوان هستیم همه چیز تازه و هیجان انگیزه و به نظر میرسه که همه چیز مهمه. در نتیجه ما به همه چیز و همه کس اهمیت می‌دهیم. به اینکه دیگران در مورد ما چه میگویند، به اینکه فلان دوست به ما زنگ میزند یا نه، به اینکه جوراب‌های ما جفت است یا نه و به اینکه بادکنک‌های جشن تولد ما چه رنگی هستند. وقتی بزرگ میشیم با کسب کمی تجربه و گذشت زمان کم کم متوجه میشویم که بیشتر این چیزها تأثیر بلند مدتی در زندگی ما ندارند. کسانی که بیش از این به نظر آنها در مورد خودمان اهمیت میدادیم دیگر در زندگی ما وجود ندارند. جواب رد شنیدن‌هایی که در لحظه شنیدن بسیار دردناک بودند در واقع به سود ما تمام شدند. متوجه می‌شویم که مردم چقدر کم به جزئیات سطحی ما توجه می‌کنند و تصمیم می‌گیریم دیگر به آنها اهمیت ندهیم. در واقع درباره چیزهایی که به آنها اهمیت می‌دهیم گزینشی‌تر عمل می‌کنیم. این همان چیزیه که به آن پختگی گفته می‌شود. چیز خوبی است و بد نیست که گاهی اوقات از آن استفاده کنید. پختگی زمانی رخ می‌دهد که فرد می‌آموزد تنها به چیزهایی اهمیت بدهد که ارزشمند هستند. بزرگتر که میشویم و به میان سالی که میرسیم چیزهای دیگری نیز کم کم تغییر میکنند. از انرژی ما کاسته میشود. شخصیت ما استحکام پیدا میکند. میدانیم که ما چه کسی هستیم و آن را میپذیریم که شامل بخشهایی میشود که زیاد هم از آن خوشنود نیستیم. و البته عجیب است که این موضوع رهایی بخشه. دیگه نیازی نیست به همه چیز اهمیت بدهیم. زندگی همین چیزی است که هست. آن را با همه بدیها و خوبیهایش میپذیریم. میفهمیم که ما هرگز درمان سرطان را پیدا نخواهیم کرد یا به ماه سفر نمی کنیم یا هیچ وقت دستمان به فلان پول نخواهد رسید. البته اشکالی هم نداره، زندگی ادامه داره. حالا فرصتهای خود برای اهمیت دادن را تنها صرف گزینه‌هایی می‌کنیم که حقیقتاً ارزشمند هستند. خانواده، بهترین دوستان و تفریحات سالم و البته در کمال ناباوری می‌بینیم که همینها کافی است. این ساده سازی واقعاً موجب شادی همیشگی ما می شود. کم کم فکر می کنیم که شاید بوکوفسکی حرف بدی نزده باشه. تلاش نکنید. خب مارک، هدف این کتاب چیه؟
این کتاب به شما کمک میکنه تا در مورد انتخاب چیزهایی که در زندگی اهمیت حقیقی دارن و چیزهایی که بی اهمیت هستن شفافتر فکر کنید. من معتقدم که امروز ما با یک اپیدمی روانی مواجه شده ایم که در آن مردم دیگر نمیفهمند که گاهی خوب است بعضی چیزها خراب شود. میدانم که در نگاه اول این مسئله ناشی از تنبلی فکری شناخته می شود، اما باور کنید که این مسئله مرگ و زندگی است. چون وقتی باور داریم که اصلا خوب نیست که گاهی بعضی چیزها خراب شود، ناخودآگاه خودمان را سرزنش می کنیم. کم کم احساس می کنیم اشکالی در ما هست که این باعث می شود با کارهای بیش از حد جبران کنیم. مثلا 40 جفت کفش داشته باشیم، یا سه‌شنبه شب قرص‌های آرامبخش مصرف کنیم، یا دست به خشونتی شدید بزنیم. این اعتقاد که اصلا خوب نیست که گاهی کم آوردن و ناپسند بودن را بپذیریم، منشأ چرخه بازخورد جهنمی است که کم کم در حال چیره شدن بر فرهنگ ماست. ایده اهمیت ندادن روشی برای تطبیق دادن مجدد انتظارات خود از زندگی است و اینکه ببینیم چه چیزهایی مهم و چه چیزهایی بی اهمیت هستند. ایجاد این مهارت گاهی منجر به وضعیتی می شود که من آن را آگاهی عملی می نامم. منظور از آگاهی در اینجا خوشبختی همیشگی و از بین رفتن تمام رنج ها نیست. برعکس، من آگاهی عملی را در این می‌بینم که بپذیریم رنج تا حدی گریز ناپذیر است و فارغ از اینکه شما چه می‌کنید، زندگی شما شامل شکست، از دست دادن، افسوس و حتی مرگ می‌شود. وقتی با همه چیزهایی که زندگی سر راه شما قرار می‌دهد راحت باشید، روحیه شما شکست ناپذیر می‌شود. زیرا تنها راه غلبه بر رنج این است که اول بیاموزیم چگونه آن را تحمل کنیم. این کتاب به تسکین دردها و رنجهای شما اهمیتی نمی‌دهد و دقیقاً برای همینه که صادقانه نوشته شده. این کتاب راهنمای شما به سمت عظمت نیست، زیرا عظمت تنها توهم ذهن ماست. یک مقصد ساختگی که خود را به دنبال کردن آن متعهد می‌کنیم و وجود خارجی ندارد. در عوض این کتاب رنج‌های شما را به ابزار، دردهای شما را به قدرت و مشکلاتتان را به مشکلات کمی بهتر تبدیل می‌کند. این همان پیشرفت حقیقی است. این کتاب را به عنوان یک راهنما برای رنج کشیدن بدانید، برای اینکه چگونه این کار را بهتر و با مهربانی و تواضع بیشتر انجام دهید. این کتاب درباره آرام حرکت کردن به رغم بارهای سنگینی که بر دوش می‌کشید و کنار آمدن راحت‌تر با ترس‌ها و خندیدن به اشک‌هایتان است. این کتاب به شما یاد نمی‌دهد که چگونه چیزی را به دست بیاورید و موفق شوید، بلکه می‌آموزد که چگونه ببازید و رها کنید. به شما می‌آموزد که چشم‌های خود را ببندید و اعتماد داشته باشید که می‌توانید به پشت بیفتید و با وجود آن مشکلی پیش نیاید. به شما می‌آموزد که کمتر اهمیت بدهید و تلاش نکنید. ممنون از شما شنونده عزیز و گرامی. برای گوش دادن به کتاب‌های صوتی بیشتر، امید جاویدان را تایپ کنید و در کانال تلگرام عاشقان کتاب و کتابخوانی عضو شوید.